سلام دوستان عزیز، فرزاد هستم. با اپیزود دوم آموزش ماساژ یوگا در خدمتتون هستم. اگر که با این ماساژ آشناییت نداریم میتونید برید تو صفحه یوتیوب من تو قسمت پلیلیستا، قسمت پرکتیس ماساژ، اونجا من نمونه کارم گذاشتم. با سبک کارم میتونید آشنا بشین. اگر که خوشتون اومد میتونید بیاین توی آموزش قدم به قدم ما با ما همراه باشین. بدون وقفه میرم سراغ آموزش ماساژ. دوستان، قبل از شروع ماساژ باید با حرکت وایکورو به معلمان خودمون و استادان خودمون احترام بذاریم. بعد از انجام دادن حرکت وایکورو دستاتون رو روی بدن کلاینت میذارین و به صورت لغزوندن از پایین تا به بالا و از بالا به پایین بدن مشتری رو میلغزونید. کف دستتون رو روی کف پای مشتری میذارید و با استفاده از وزنتون روی کف پای مشتری فشار میارید. با استفاده از انگوشه شستمون از روی قسمت آشیل دو پای مشتری به صورت قدم زدن با استفاده از وزن خودمون به سمت عضلات داخل حرکت میکنیم و به سمت پایین میاییم. دو تا کف دستمون رو روی دو تا زانوی کلاینت میذاریم و 3 بار به سمت خارج و 3 بار به سمت داخل میچرخونیم. کف دو دستمون رو روی 2 تا 4 سر ران کلاینت میذاریم و باز هم به صورت قدم زدن از پایین به بالا و بالا به پایین میایم.
فشار میاریم. ما سعی میکنیم با فشار آوردن روی ادکتور کانال شریان داخل اون رو برای 30 ثانیه مسدود بکنیم تا فشار خون پشت اون زیاد بشه. بعد از رها کردن این فشار، کلاینت احساس خوشایند گرما توی پای خودش میکنه. خب این برای اپیزود دوم کافیه. امیدوارم لذت برده باشین و منتظر آموزش های بعدی و تو هفته های آینده باشید.